سلام. ابتدا الگوامون رو روی کاغذ رسم میکنیم. سپس الگوها رو روی یک تور ژپون انتقال میدم. حالا با استفاده از یک پارچه حریر یا حریر شیشه فرقی نمیکنه، 2 برابر اندازه الگویی که دارم پارچه حریر باید استفاده کنم. بعد دور تا دورش رو کوک‌ها یا بخیه‌ها خیلی ریز و محکم میزنم. توجه کنید که بخیه‌ها باید خیلی نزدیک به هم باشه. حتی چند بار میتونیم ما این بخیه‌ها رو کوک بزنیم که کارمون قشنگ محکم باشه. قسمت هایی که حالت خمیدگی داره یا گوده رو چند بار من کوک میزنم که حالت اون گردیه که کشیدم رو الگو قشنگ ایجاد بشه. اما ادامه میدم تا آخر. خب حالا تموم شد. به این صورت پارچه رو برمیگردونم. ببینید حالت چین و پلیسه ایجاد میکنم. حالا پایینش رو با نخ و سوزن کوک میزنم. خیلی پارچه رو نمیکشیم تا یکم حالت پف داشته باشه گلمون و با بستای خیلی ریز این قسمت پایین رو کوک میزنم. خب حالا اضافه های پایین پارچه رو با قیچی میبرم. دوباره پایین ها رو که بریدم میبینی اینجا دوباره من کوک میزنم تا خوب کار محکم بشه. کمی دیگه هم اضافه داره که من بعداً دوباره قیچی میکنم تا با این کار قشنگ صاف و یک دست بشه. حالا میتونیم روی کار اینجا یک نگین اشکی بدوزیم و دور کارم نگین متری میزنیم. با چسب جوار دوزی دور تا دور کارم رو چسب میزنم. چسب باید روی قسمت حریرم بیشتر بخوره و یک مقدار ژپون درگیر بشه، خیلی کم، بیشتر روی حریر بخوره. دور تا دور رو با نگین متری میچسبونم که کار زیباتر بشه. البته این نگین متری هم دل بخواهه، تو بعضی از کار اصلا نگین متری استفاده نمیشه. این نگین متری هم دل بخواه، من اینجا چون طلای نقره‌ای داشتم از همین طلای نقره‌ای استفاده کردم، ولی میتونه متناسب با رنگ پارچمون باشه، رنگ لباسمون باشه، قرمز باشه، سبز باشه. اضافاتش هم قیچی میکنم. حالا دور تا دور نگین متری رو من بعد با کوکای خیلی ریز کوک بزنم تا کارم محکم بشه. حالا میخوام قسمت پایین کارش رو با کریستال نگین مروارید هرچی که دارم پر کنم. من اینجا از کریستال شماره 6 و نگین پایدی سایز 20 استفاده میکنم، ولی خب دل بخواه شما میتونید از کریستال سایز 4، سایز 2، ملیل شکسته فرقی نمیکنه، نگین فقط خالی استفاده کنین. اون قسمت پایین رو که کوک زدیم و بپوشونیم. کریستالامون رو چند بار کوک میزنیم، 2-3 بار تا محکم بشه. حالا من اینجا 1 بار کوک میزنم برشون.
خب اینجا ما میتونیم با استفاده از این نگین اشکی پایینش یک ساق کاسبک براش درست کنیم و ادامه بدیم. بعد دور تا دور کار رو با قیچی در میارم و روی لباس میذارم.